من سلامی میدم به همه عزیزانی که تا این ویدیو رو میبینن. قبل از اینکه ما شروع کنیم رکورد کردن 10 دقیقه با بچه‌ها گپ زدیم در مورد کتاب و کلا فضا. الان میخوایم شروع بکنیم کتاب رو ببینیم مثلا کیه، چیه، کی نوشتتش، یه توضیحات اولیه سایت خود کتاب رو بررسی میکنیم. بعد فصل اول رو سعی میکنیم ما هم شروع کردن خوندن و بررسی کردن. هر جا هم هر سوالی نکته چیزی بود که شروع کنیم بحث کردن و تجربه‌مون رو به اشتراک میذاریم. اصلا چی شد من کتاب رو تونستم پیدا کنم؟ یه سایتی از وان پیجلا دیزاینای خیلی جالب و جدا میکنه، بیشترم البته لندینگ دارن. داشتم دیزاینر رو چک میکردم و اینا، کاملا اتفاقی این وبسایت رو اینجا پیدا کردم. بعد حالا این سایت هم جالب، میتونید بعدم به توش بچرخید. ایناش که دیگه اومدم سایت رو چک کرد داستان از چه قرار و چه شکلی هست. و چپتر اولشو فکر کنم 10-15 صفحه ایناشو فری در اختیار میذاره و اینا. من دانلود کردم، دیدم خیلی جالبه و کتاب رو گرفتم و شروع کردم به خوندن. حالا خود کتاب کنار کتاب باندل دیگه ای داره که کلی ویدیو و ابزار و اینجور چیزا میذاره کنارش که خیلی جالبه، مثل چک لیست و اینجور چیزا. ولی میتونه اونم تهیه نکنه، خود محتوای کتاب به نظرم کافی و کفایت میکنه. اینم از این. حالا بخوام خود محتوای کتاب، من اصلا چه شکلی شروع کردم کتاب رو خوندن. من زبانم ضعیفه و خیلی روون نمیتونم کتاب بخونم. به خاطر من تیکه تیکه کتاب رو پی دی افش رو جلوم باز کرده بودم، کتاب رو بررسی میکردم، میومدم پاراگراف رو مینداختم تو گوگل درایو، گوگل داک و معنی میکردم. هر جام برام افهام داشت که از چت جی پی تی و گوگل ترنسلیت کمک میگرفتم که راحت کتاب رو برم جلو. دلیلی اینه که دارم توضیح میدم چجوری دارم میخونم اینه که اگه کسی خواست همراهی بکنه و با هم دیگه بخونیم یا خواست خودش بخونه، این بریر زبانه و این مشکل این که شاید نشه کتاب انگلیسی راحت خوند و حل کنیم. اگه هم زبان تو خوبه که خب خیلی عالی و مشتی. ساختار کل کتاب رو بخوام بگم، اولش میاد میگه که اصلا چرا این کتاب رو نوشته و از تجربه خودش تعریف میکنه و میاد میگه که میدونم چقدر سخت پورتفولیو آماده کردن و پورتفولیو تهیه کردن و دقیقا تمام سختیش توضیح میده که خیلی سخت میگیری، دقیقا نمیدونی میخوای چیکار بکنی، با حجم زیادی اکتیویتی روبرویی، حالت پنیکی که آدم دست پیش میده کاملا تو کتاب اومده شرح داده. نکته جالبش برای من این بود که این آدم خب خودش خیلی سینیور و خیلی خفنه و با تعداد زیادی دیزاینر خفن که تو شرکت تو سیلیکون ولی اروپا دارن کار میکنن همکار بوده، مصاحبه کرده و حتی بخشی از مطالبشون، نوشته هاشون و مصاحبه هاشون آورده داخل کتاب. و وقتی همچین آدمی تو همچین سطحی در مورد استراباش، فشارهایی که پورتفولیو آماده کردن صحبت میکنه، به منی که به خودم اطمینان ندارم خیلی قوت قلب میده که همه همینطوری همه سختشون میشه میخوام پورتفولیو آماده بکنن و اینا. میگم تن نکتهش این بود که برای من این شکلی بود که اوکی مسیر رو تو بس دارم درست حرکت میکنم. در مورد صحبت میکنه که دیگه از تجربه خودش داره صحبت میکنه که من اول روی بیهنس فقط یه دونه پورتفولیو خیلی خیلی ساده داشته و چون تا قبل از اون هیچ جای استخدام نشده بوده چند تا پروژه داشته که خودش میگه سلف اینیشییت کردم، خودش رفته بوده چند تا پروژه برداشته بوده، همچین سرهم کرده بوده گذاشته بوده بیهنس و با همون تونسته بوده که یه کار عملا کارآموزی طور پیدا بکنه که بعد از یه مدتی فکر کنم میاد همون رو بهتر میکنه، یه دونه سی وی پورتفولیو آماده میکنه یه حالت پی دی اف طور. آره میگه که من تونستم یه دونه کار پیدا بکنم و بعدش خیلی جلوتر که میره میاد یه دونه وبسایت برای خودش درست میکنه با دومین دات دیزاین، رو همون موجب میشه بتونه توی یه دونه ایجنسی که با شرکت‌های خیلی بزرگ کار کردن بتونه کارگیری بیاره. شاید خیلی چون خاطره دیزاینری که داره تعریف میکنه، ولی نکته‌ای که توش دارم و دوست دارم بهتون بگم برای خودم مرور بکنم این که این جامپه و
کار بهتر پیدا کردنه و این کار تنظیم شدنه یهو اتفاق نمیفته، ریز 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 اتفاق میفته. و یادم همیشه من میگفتم که آقا پورتفولیوتون رو داشته باشید، سیویتون داشته باشید، ریز ریز هر روز، هر هفته یا هر مقدار یا هر دوره که فکر میکنید مناسبه یه ذره آپدیتش بکنید، یه ذره بهترش بکنید. شاید اون موقعش اثری نداشته باشه واسمون، ولی بعد 6 ماه بعد 9 ماه یهو میبینی که چه اثر مثبتی داشت، چقدر بهتر شد. دستش بالاست. شهرزاد سلام مریم، خوبی؟ سلام بچه‌ها. سلام وقتت بخیر. سلام وقتتون بخیر. ببین یه سوال داشتم، اصلا برام یک سوالی شده. برای اصلا پورتفولیو درست کردن، رزومه درست کردن اینا، مثلا یهو مثلا بریم و یه نمونه ببینیم و کارامون رو مثلا بچینیم و یه چیزی بیاریم بالا، میدونی؟ یعنی نمیدونم واقعا لازم آدم کتاب بخونه، آدم تجربه دیگران رو در این سطحی که مثلا بشینه اینجوری مثلا با دیتیل صفحه به صفحه مثلا چیز. میدونی چی میگم؟ مثلا خب کسی که مثلا من خود خب خیلی مثلا یعنی همون اوورولمه که این بنده خدا داشتش، اوورولمه رو دارم. یعنی یه کتاب دیگه هم بیاد روش، یه انگار یه تسک دیگه یه غیر از پورتفولیوم به تسکام اضافه شده. نمیدونم، یعنی مثلا آدم داشتم فکر میکردم که برم و یه پورتفولیویی ببینم و آقا بزن دیگه، بزن بره. حرف درسته، اینو کاملا قبول دارم که شاید به بار اضافه باشه که شما هم بخواید بخونید، کسی که درگیر این کاره. هدف شخصی من بود که من که دارم کتاب رو میخونم و من به علم داخلش نیاز دارم که اگه به کسی دارم ادوایزی میدم یا دارم پیشنهاد میکنم چرت و پرت نگم، حداقل تجربه خودم هست بگم خب اوکی 4 تا کتابم خوندم و دارم این حرفا رو میزنم. بخش اصلیش اینه. و از طرفی گفتم وقتی من میبینم بقیه هم چه حسی رو تجربه کردن تو اون مسیر بهم اطمینان میده، یه ذره احساس میکنم به خودم مطمئن‌تر میشم. میگم اوکی طبیعی، مثلا مسیر واقعا همین شکلیه. خیلی چیز عجیب غریبه، تو تنها نیستی که انقدر داری مثلا سختی میکشی سر این. دومین دلیل. سومین دلیل اینه که خیلی از شما فرصت واقعا نمیکنید بخونید، وقتشو ندارید، انرژیشو ندارید، مسئله زبانه، مسئله چه میدونم اینکه من کتاب رو اصلا کجا پیدا بکنم، من الان تقریبا چیز دیگه یه کاش صرف این که من تو این کامیونیتی سعی بکنم این محتوایی که کیفیتش بالاست آماده بکنم در اختیار بقیه هم بذارم. و مثلا خوندن اون 340 صفحه فکر کنم برای من 7 روز 8 روز طول کشید. ولی توی سشن 2 ساعته میتونیم جمع شیم، همون دوره همیه رو داشته باشیم، همون انتقال تجربه، همون انتقال دانشه. شاید هم یکی این وسط جرقه زد تو ذهنش که نه من کتاب رو میخوام بردارم بخونم ببینم چی توش نوشته. یعنی این سه تاست. وگرنه که من مشخصا مثلا به تو بگم که نه حتما این کتاب رو بخون و بعد بشین پورتفولیو تو آماده کن، نه واقعا اصلا نمیشه. نه فیزیک کاری که میکنی خب خیلی با ارزشه، خب ولی مثلا من یه ذره دیدم و کاستومایز کردم واسه خودم، خب که مثلا نمیدونم یه چیزی بود برام اینکه دوباره بشینم یه سری کتابو بخونم. آخه کتابا من یه 4 صفحه‌شو خوندم، یه 20 صفحه‌شو خوندم. اینجوری بود که یه سری سوال دوباره باید جواب میدادم، سری سوال پرسیده بود مثلا یه جایی، الان یه جایی یادداشت کردم بشینم جواب بدم. خب خیلی خفنه، خب ولی مثلا داشتم فکر میکردم که آدم توی موقعی که مثلا یه چیزی احتیاج داره بشینه مثلا یه چیزی بیاره بالا، بعد مثلا بفرسته از توی نام چی بود اسم اون چیزه که پلتفرمه که آره تو اون مثلا بفرست، آره تو اون مثلا یه کوچی مثلا ببینه، یه مثلا لیده مثلا فلانی ببینه و نظر بده و یعنی با همین سیستم اجایلی که تو شرکت ها میریم یه چیزی میدیم بالا، توش فیدبک میگیریم بالا، همه اینو بریم بالا. قطعا این اپروچ جوابیه قطعا. یعنی اگر کار پیدا بکنه، به 2 تا مسئله است. هدف چیه؟ هدف اینکه تو بتونی کار مناسب تو پیدا بکنی. حالا مناسب تو و مناسب تو اون شرایط خودش یک چیزیه که مختص به همون موقعیته. باید بشین در مورد صحبت کنیم و ببینیم آره من راضی هستم، خوشحال هستم و فکر کنم توی مناسب اوکی هستم. یه موضوع دوم اینه که برای من
برای منی که میرم تو حل مسئله و اینکه خب الان پورتفولیومو چیکار بکنم، این درسته اون درست نیست، این به من به شخص بنیام خیلی آها استرس آها میده. حالا این دقیقه چیکار کنم، الان چجوری آره درست آره مثلا میتونم 30-40% شل کنم، خودم بگم حاجی بزن بره دیگه، انقدر سخت نگیر مثلا به درک. ولی یه جایی اونطوری که خب حالا 2 تا نمونه هم میدیدی. آره برای من الان چون تو استرس درست کردن پورتفولیو، من الان سربازم اونجا، اصلا نیازی هم کار ندارم، نمیخوام پورتفولیو آپدیت آره بکنم، چون که خب آره که من که الان استرس ندارم بخونم ببینم چه شکلی چه جوری. ایوه ولی یکی دیگه به قول تو شاید بار اضافه است. آره در سر همین من یه چیزی میخواستم بگم، یه چیزی بود که تو ذهن خودم بود، یعنی در موردش نمیخواستم بگم. مرسی. مرسی که صحبت کردی در موردش. بعد میاد در مورد این صحبت میکنه که چرا این کتاب رو باید بخونیم و در مورد این صحبت میکنه که مخاطب اصلی اون پورتفولیو چه افرادی هستن. عملا 4 نفر رو معرفی میکنه. خود دیزاینرها، یعنی خودت و دیگر دیزاینرهایی که دارن کار تو رو میبینن. ریکروتران که تو به حال به یه شکلی یا اونا میافتن دنبال، یا تو دنبال اونی که رزومت و پورتفولیو تو به دستشون برسونی. یه طیف دیگه از آدم هایرینگ منیجرن که حالا در روند استخدام شرکت ها، تیم ها یا پروژه ها به یه شکلی اونا افراد تصمیم گیرندن. حالا بر حسب سایز شرکت و کمپانی و اینها میتونه متفاوت باشه. و در نهایت احتمالاً کلاینت هایی که طرف واسه یه پروژه‌ای داره یا یه نیازی داره، به یه شکلی حالا تو اینترنت داره دنبال دیزاینر میگرده یا دنبال رفع نیازش، شما حتی شاید هم ندونه دیزاینر میتونه کمکش بکنه، شما میتونید بهش اپروچ بکنید و اینها. و وقتی با این دید میدونی که پورتفولیوت یک مشتری دست به نقد داره و مشتریات میتونی بفهمی کیه و پرسوناشون دیفاین میشه، تو اون موقع میدونی که این همچین چیزی رو باید برای اونها تنظیم کنی و آماده بکنی. بعد دیگه اینکه جلوتر میاد با یه بنده خدایی صحبت کرده بود، اولا یه پستی از یک دیزاینر دیگه رو پیدا میکنه که داخل اینترکام کار میکرده و بنده خدا پروسه استخدام اینترکام بوده و میاد یه مفهومی رو میندازه، میگه مینیمم ولیو پروداکت دیزاین پورتفولیو درست کنید. ما یادتونه طراحی محصول میگفتیم MVP. اونم میاد پیشنهاد میگه که اگر واقعا هیچی نداریم و چیزی تهیه نکردیم، آماده نکردیم، میتونیم برای خودمون یه دونه MVP درست کنیم. حالا مثلا این خودش یک نمونه خیلی ساده قبلا درست کرده بوده سال 2016 و عملا فقط یه متن ساده است، یه حالت ساختار ایمیلی بوده، یه لینک کاراشو صرفا گذاشته، یه توضیح یه خطی صرفا داده که مثلا فلان جا کار کردم، فلان عنوان داشته پروژه. حالا هر کدومش هم به شکل‌های مختلف بوده. یه جا لینک اپی که کار شده رو فرستاده، یه جا مثلا حالی داک فرستاده، یه جا مقاله فرستاده و داشتم میگه پلین تکست ایمیل پورتفولیو. حتی شاید فکر کنیم این کار نکنه، مثلا ضایع باشه، زشت باشه، در صورتی که میتونه عنوان نسخه اولیه همچین چیزی باشه و هیچ مسئله هم نداشته باشه. حالا لینکش روی خود اینترکام هست، ببینیدش. این پست اصلی است. و بیایم جلوتر، یه نکته هم در مورد این صحبت میکنه که وضعیت مارکت داره عوض میشه و تو حالتهای مختلف، تو شرایط مختلف بازار پورتفولیو نیازمندیش متفاوت میشه. جاهایی که استخدام ساده است، راحته، اوکیه، اونقدری شرکت ها تیم ها گیر نمیدن رو پورتفولیو و اینکه خب اوکی واقعا احراز کنن که این طراحه میتونه مشکل منو حل کنه، میتونم میشه اعتماد کنم استخدامش کنم یا نه. اونور طیف جاییه که رقابت خیلی بالاست، شرکت ها نمیخوان ریسک کنن، قبلا ریسک کردن اذیت شدن حتی با دیزاینر قبلی. اینجا چیزی که خب پورتفولیویی که فقط میتونه از بین تمام کاندیداها شما رو نجات بده که مثلا این مصاحبه بگیرید. حالا خودش
یه گزارش رو سال 2023 مال سایت اشبیو رفته بود در آورده بود که برای مثال حالا دیتاشو دقیق نیست، میگه اگه یه روز قبل ترها مثلا 2 سال پیش 3 سال پیش شما یه آگهی شغلی میذاشتی برای دیزاینر یا بالا شغلای مختلف، احتمال اینکه افراد اقدام بکنن برای این کار مثلا 10 تا رزومه در نهایت ارسال میشده. ولی میگفت پارسال این نرخ خیلی بیشتر شده، یعنی شما هر آگهی شغلی که میذاری به جای 10 تا مثلا این 300 تا رزومه ارسال میشه واسه شرکته و شرکت اینطوری که خب من این 300 تا رو چیکار بکنم، میاد اونجا نگاه میکنه خب اوکی اونی که نمونه کار داره و حرفه‌ای تره و بهتره رو جدا میکنه، غربال میکنه، حالا یا دستی یا ماشینی یا یه پروسه خیلی کثیف که گاهن موجب شده خیلی از کارجویان شاکی باشن از شرکت‌ها که چرا جواب ما رو نمیدید، رزومه ما رو درست بررسی نکردید، پورتفولیو ما رو ندیدین. این اتفاق میفته واسه شرکت‌ها. حالا به هر شکلی غربال میکنه و همون تعدادی که رزومه دارن پورتفولیو دارن رو بررسی میکنن و میخوام بگم داشتن یا نداشتن پورتفولیو هر چند ساده و کوچیک میتونه مرحله اولیه که شما اقدام کردی برای کار پیدا کردن تو این بازاری که رقابت زیاده و تعداد افراد دنبال کار زیاده میتونه نقش ایفا بکنه. یعنی اولین جایی که شما میتونید کانورژن نرخ تبدیل ارسال رزومه به پیدا کردن کارتون رو پیدا بکنید همین یه جاست که حتی یک چیز کوچیکی یک MVP از پورتفولیوم داشته باشن. بریم جلوتر. حالا درباره صحبت می‌کنیم که این کتاب برای چه کسایی میتونه مفید باشه و میتونه کمک کننده باشه. خودش هر سه تا طیف طراحا رو در نظر گرفته، هم جونیورا رو، هم مید لول رو، هم سینیورا، که میگه فایدهش واسه جونیورا اینه که حداقلشون که اصلا بدونن دقیقاً چی مهمه داخل پورتفولیو، چه شکلی مسیرشون رو پیدا بکنن که بتونن کارشون رو توی شکلی ارائه بدن و از اشتباهاتی که خیلی کامنه و همون اوایل احتمالا به خاطر جونیور بودن شما ممکنه باش مواجه بشی رو حداقل انجام ندی. شاید این جواب اون سوال شهرزاد پرسید که چرا مثلا کتاب رو باید بخونیم مثلا بار اضافه است آدم انجام بده، شاید بخشش همین اجتناب کردن از اشتباهاتیه که خیلی رایجه مثلا ما اطلاع نداریم در موردش. مثلا چرا در مورد رزومه همیشه این سوال هست بالاخره من عکسمو بذارم یا نذارم، مثلا سنمو بنویسم یا ننویسم، مثلا شهر محل زندگیمو بنویسم یا نذارم، حقوق درخواستیمو تو رزومه بیارم یا نیارم. اینا هیچ جوابی نداره. تو صرفا باید ببینی خب اوکی کسی که حرفه‌ای ترن یا تجربهشو دارن چیکار کردن، یه ایده ای از اونها بگیرم مثلا. حالا اون رزومه است که کلی در مورد سایه یه دونه صفحه است و انقدر در موردش بحثه که پورتفولیو به شکلی و در مید لول هم 3 تا آفر داره، میگه که بهتر پکیج کنید و بهتر پرزنت بکنید کاراتون رو. بعد اینکه اگر مید لولی اگر میخوای چه میدونم برای که بعدی شغلت میخوای مثلا بری به یه سمت دیگه ای یا مثلا میخوای حقوقتو بیشتر بکنی، مثلا مسئولیت بیشتری میخوای بگیری یا نوع شرکتت میخوای عوض بکنی، اینو بتونی با پورتفولیو تغییر دادنت بتونی اینو پریپیر بکنی، آماده بکنی که مایلستون بعدی تو تنظیم بکنی. یعنی اولا پورتفولیوی مرکبیه که شما سوارش میشید میتونید باهاش به اون سمتی که دلتون میخواد تو کریرتون برید. هیچ وقت همچین نگاهی به پورتفولیو نداشتم. اینطوری بودم که اپورتونتی هست من میرم نزدیک گردنم کج میکنم میگم تو رو خدا میشه این کار رو من بسپارید، بعد طرف میگه خب بگو مثلا چی کاری، بعد من میگم خب من این کارها رو کردم، در صورتی که نه، تو در کناری که این کارها رو کرده هم میتونی یه چیزی دیگه اضافه بکنی که علاقه مندیم اینه که این کارها رو انجام بدم و این انقدر مثلا باش بر رفتم و غلط شدم و من میتونم این کارها هم مسئولیتش رو قبول بکنم. بعد اینکه شانستون رو بیشتر بکنید دیگه وقت پیدا کردن دریم جاب. مید لول بودن واقعا یه مسیر خیلی عجیبیه، انگار هیچ وقت قرار نیست تمام شه، خیلی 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 طول میکشه، هم از نظر زمانی هم از نظر که نتورک قبولت بکنه که تو سینیور هستی یا نیستی و اون اطمینانه توی کار. واقعا اسم میکنم سخت‌ترین جایی که پورتفولیو آماده کردن میتونه باشه جایی که شما وسط کاری مید لولی خیلی تجربه سختی، همون کارا رو بلدی، همون قدری کارت حالا انجام ندادی، همین که فشار داری میخوای حقوقتو بیشتر کنی، شرکتت میخوای بهتر بکنی، بعد
نگاه به این ور اون ور که میکنی کلی طراح دیگه هم میبینی که مثل تو میخوان کار بکنن، رقابت زیاده و خیلی کار سخت میشه. و میگم جونیور بودنه و تازه به کار رفتنه یه شیدایی داره، یه اینجوری که من بالاخره میخوام کار پیدا بکنم، اب نداره. حتی خیلی سال نمیدونه آدم، اطلاع نداره از خیلی از استاندارد و کیفیت ها. و برای سینیوران چی میگه؟ update your portfolio for next career goal، که اینا دقیقا مثل همون قضیه است. کیس استادی تو ایمپکت فول بکنی. اون جایی که تو کیس استادی داری ولی دقیق مثلا بعضی نکته ها رو خیلی خوب نمیتونی اشاره بکنی، مثلا سر استوری تلینگ، درست دیتا نشون دادنه. ولی اینکه بخوای مثلا پورتفولیو تو تغییر بدی، اگر بخوای دیگه مثلا با عنوان سولو دیزاینر کار فریلنسری انجام بدی، دیگه نخوای تو شرکت کار بکنی، اینجوری که یه نتورکی داری، آدما میشناسنت، پروژه میاد سمتت، خودت تنهایی میتونی انجام بدی. حتی این قضیه که به عنوان سینیور دیگه من مثلا استودیو خودمو بزنم، شرکت خودمو بزنم دیگه و کار قبول بکنم، دیگه نیاز نباشه من بیفتم دنبال کاری که میاد سمتم و با نمونه کارام بتونم خیلی تمیز رد بکنم و اون کاری که واقعا مناسبه رو انتخاب بکنم و میاد جلوتر. یعنی مثلا این توضیح اولیه‌ای بود که چرا نوشتم اینو، به درد کی میخوره و مثلا کاربردش دقیقاً چیه، که خود چپتر یک شروع میشه. تایتل اولش اینه که میگه اصل قضیه چپتر یک اینه که میگه مقصدت رو، دستینیشن رو بیا مشخص بکنیم که بدونیم کجا میخوایم حرکت بکنیم. یعنی وضعیت فعلی که میدونیم، حالا اینکه کجا میخوایم بریم خیلی مسئله مهمی میشه. که چند تا زیر عنوان داره؟ من فکر کنم 3 تاست دقیقاً، نه 4 تا عنوانه. که میگه میاد اولش در مورد پروسه هایرینگ صحبت میکنه. اینو من فکر کنم بارها قبلا صحبت کردیم که کلا شیوه مصاحبه شدنا، رزومه بررسی شدنا، مصاحبه اول چه جوریه، مصاحبه دوم چه جوری میتونه باشه، پورتفولیو ریویو میتونه چه جوری باشه، تسک بدن چه جوری باشه، اینها حالا یه نورمی رو در رفته در آورده که میگه شما کاندیدایی، رزومه میفرستی یا میان دنبال اپلیکیشن رو ریویو میکنی و ارسال میکنی و فلان و بیسار، که مثلا احتمال داره یه دونه تماس تلفنی باشه یا مثلا مصاحبه فرمالیته مثلا اچ آر باشه، بک‌گراند ریویو، پورتفولیو ریویو، و حالا اینکه مثلا تو مصاحبه آخر بیاد مثلا وی پی پی ام یا مثلا تکنیکال دیزاین لیدی بیاد بالا سرت و مثلا بخواد بهت گیر بده که خب اوکی بیا مسئله طراحی رو به همین برای من حل بکن داخل مصاحبه. و حل مسئله طراحی و در نهایت قسمت آفر رو نگوشیت کردن سر حقوق و که چقدر قبول بکنین کار رو، قبول نکنین این کار رو، اینها. که مطمئنا این کتاب بریم جلوتر خیلی جذاب میشه. من دقیقا منتظر این تیکا هم که ببینم در مورد اینجاها چه نظراتی داره میده و چه از چه پلتفرمی استفاده کرده، چه ابزاری داره میده، چه منتال مدلی داره سر این قضیه. که حالا چند تا مثال هم زده که مثلا برای این قضیه کریتیک کردن و حل مسئله و اینکه چه شکلی اصلا میتونیم نگاه نقادانه داشته باشیم به داستان طراحی محصول و خود داستان پروداکت دیزاین، پروداکت منیجمنت. یه مقاله گذاشته، این خانم رو قبلا هم معرفی کردیم داخل بودکم. ایشون اولین دیزاینر فیسبوکه که چندین و چند سال داخل فیسبوک میمونه تا میشه هد دیزاین فیسبوک. یعنی فیسبوکی که فکر کنم کلا 5 تا کارمند داشته و ایشون اولین دیزاینر بوده تو فیسبوک بوده تا فیسبوکی که خیلی بزرگ میشه. قبل از اینکه فکر کنم تبدیل به متا بشه ایشون دیزاینرش بوده. یه مقاله خیلی کوچولو و ساده گذاشته که چه شکلی میشه دید کریتیکال داشته باشیم به محصول. و اگه یه نفری چه مثلا در مورد محصولات مثلا چه مونن اپاینمنت، این سایت ایرانی که الان دارن کار مثلا ویزیت آنلاین انجام میدن، فکر کنم مثلا پروداکت منیجری یهو میاد مثلا سوال میپرسه که مثلا نظر در مورد مثلا سایت و فلان سایت چیه، این محصولات کدوماشون بهتره، یا مثلا ببین تاکسی آنلاین نظرت چیه کلا، که مثلا ایده داشته باشی، نظر داشته باشی که بتونی نظر بدی بدم صحبت. قضیه حل سوال‌ها و مسئله‌های طراحیه که خود این یه کتاب معرفی کرده. خیلی دوست دارم اینم شروع کنم خوندن، بررسی بکنم. فکر میکنم کتابی باشه که
اگر آدم تا حالا خودش پروژه نداشته و پروژه قبلا انجام نداده، سلف اینیشییت بخوای بکنی چیزی بیاری بالا، این کتاب خیلی بتونه بهت ایده بده که من مثل چه مسئله فرضی رو از تو اینترنت بردارم بیارم شروع کنم دیزاین کردن، همون داک بکنم یک کیس استادی. برای من که تا حالا کیس استادی نداشتم. و در نهایت هم که گفتیم حالا شماتیک هم اومده توضیح داده چه اتفاقاتی میفته و اینها. و دو جا میگه پورتفولیو خیلی مهم میشه. همون اول قضیه پورتفولیو خیلی مهمه که بین کاندیدای دیگه بتونید برید مرحله بعدی و موقعی که میخواد قبل از آفر گرفتن و اطمینان شرکت، بازم پورتفولیو شما خیلی خیلی مهم میشه. این از این. در مورد این تیکه فرایند مصاحبه ها و کلا هایر شدن رو نکته دارید؟ تجربتون داخل ایران، بیرون ایران، نکته نقلی چیزی؟ اینجا اون تیکه‌ایه که میاد میگه که بدونیم چه کاری دوست داریم انجام بدیم. خیلی جالبه، از کلمه دیفاین هم استفاده کرده. این واقعا نیاز به تعریف کردن داره. اینطور نیست که خیلی با سنس و حسی بگی که من فکر میکنم همچین کاری مناسبمه. و اگرم دیفاین نکنی، مشکل اینه که میافتی توی تلاطم بازار کار، دیدن جاب اپلیکیشن های متفاوت، آفرهای متفاوت و همشون انقدر فلشی و نویزی هن که قشنگ آدم تمرکزش از دست میاد. میتونه مسیرتو مختل بکنه و در و داغون بشی، یا به خود بیای ببینی که درگیر پروژه شده دوستش نداری، رفتی تو فرآیند مثلا آزمایشی شرکتی که حس میکنی که اصلا نیاز نبوده بیای اینجا، مسیر چیز دیگه ای بوده. و میاد در مورد صحبت میکنه که باید بدونیم مثلا شرکت ها با هم متفاوتن. یه بحث اصلیشون اینه که اینداستریشون متفاوته، دونستن خود اینداستری. یه مثال جالب میزنه، میگه اگه بدونید چی کار میخواید انجام بدید، داره میگه شما تو خیابون که داری حرکت میکنی تعداد زیادی چهره میبینی و قیافه‌های آدم‌های مختلف رو میبینی، برای که با هیچ کدوم شاید جز یک نگاه سرسری و ساده برات اتفاق نیفته، ولی همون بین تو هم شلوغی بازار خیابون داری حرکت میکنی، وقتی چهره آشنا میبینی رفتار و واکنشت خیلی متفاوته. کانتاکت میکنی، شاید به لبخند بزنی و بری جلو و سلام بدی و طرف بیاد جلو بهت سلام بده و شروع کنی مکالمه کردن. میگه شما وقتی بدونی چه مدل کاری رو میخوای انجام بدی، دقیقاً اینه که پوزیشن مناسب، شرکت مناسب و شغل مناسب تو ببینی، این اتفاق واسط میفته. یعنی بین اون همه جاب اپلیکیشن و اون همه شرکت متوجه میشی من میخوام اینجا استخدام شم، من میخوام برم اینجا، این شغل مناسب من، کار مناسب من. و بین این که جاب اینجا رو باز بکنی و مثلا کاتگوری رو بزنی رو دیزاین، سرچ بزنی و همینطوری بدون هیچ سنسی های کله فریستاده فقط اسکرول بکنی جاب اپلیکیشن ها رو ببینی، خیلی متفاوته تا اینکه تو اون شرکت رو بشناسی، پاشی بری ببینی بک‌گراندش چیه، کی تأسیس شده، چه کسی توش دارن کار میکنن، رقباش کیه. می‌بینی خیلی متفاوت میشه. میگه اون سمتش هم هست، برای شرکت هم مهمه این اتفاق، حس اون آشنا پیدا کردن اینها. چقدر جالب. میگه narrow down job preferences also save time and energy on every stage. واقعا همین خود این دونستن این میتونه آدم رو نجات بده. میگه ترجیحات کاریتون رو اگه کوچیک کنید، کم کنید، به دقیق بدونید چی میخواید، اون استراب و انرژی هدر رفتن و استرس رو کاملا کم میکنن. شما خیلی راحت‌تر میتونید مسیر پیش برید. حالا میگه که خب اوکی، من چه شکلی بفهمم که چی میخوام و نمیخوام؟ میگه کانسیدر کن سوالای از این جنس که میگه دوست داری که دوست داری چجور اپای کار بکنی، مثلا مثل فلپکارت، یا دوست داری تو شرکت های انترپرایز کار بکنی، میخوای وب3 کار بکنی، هلت‌کیر کار بکنی، ادتک کار بکنی، اینجور چیزها. یا do you enjoy working only practical design process. و اینکه تو کدوم یکی از فرآیند طراحی دوست داری درگیشی، ریسرچ دوست داری، پیاده سازی دوست داری، کرافتینگ دوست داری، یا مثلا چه میدونم بحث پروتوتایپ کردن و تست و اینجور چیزاست، یا نه کار محصولی بیشتر دوست داری انجام بدی.
میاد پایین‌تر میگه to start unpacking your answers. شاید آدم این حس رو پیدا بکنه که خب من اصلا میخوام اینا رو، اینا دیزایر منه و علاقه‌مندی منه، میل منه که من این اتفاقا برام رقم بخوره، ولی آیا اصلا بازار کار این توجهی به این نیازمندی من داره، یا نه اینجوری که برو همو بابا اصلا تو مهم نیستی. ولی واقعیت اینه که دیفاین کردن این اتفاق مهمی. تو اگه ندونی دقیقاً چی می‌خوای و چی برات جالبه، جلوتر موقع پیدا کردن اپورتونتی، جلوتر موقع تنظیم کردن پورتفولیو کیس استادیه، واقعا سردرگمت میکنه. چون شریان بازار کار یه چیزی رودخونه همیشه متلاطمی که داره همینجوری میره. حتی اگه خودتو بخوای به اون جریان بسپاری، قشنگ با خود تو رو میبره و نمیتونی هندلش بکنی. دیگه چی؟ یه نمونه ای از این دوستمون آورده که نمونه کاراشون رو گذاشتن و اینها. میگه ایشون الان استودیو خودشو داره، توضیح داده که داره چیکار میکنه و اینها. یه بخش دیگه ای از دونستن این که تو ترجیحت چیه، اینی که موقعی که شما وارد مصاحبه میشید و میدونید که اون شرکت الان دنبال چه جور نیرویی میگرده، با یه ذکاوتی میتونید ادامه فرآیند مصاحبه رو تغییر بدید و دستخوش تغییرش بکنید. یعنی مثلا میری تو مصاحبه میفهمی که اوکی، هیچ کدوم از نمونه کارهای من و هیچ کدوم از تجربیات کاری من اصلا فیت نیست با موقعیت کاری. اونجا اینطوری که خب من چون میدونم این شرکت جزو علاقه‌مندی من هست و میخوام پی دستش بیارم، همونجا میتونی وقت گیر بیاری، مثلا مصاحبه رو یه هفته 10 روز بندازی عقب، مصاحبه دومی به شکل دیگه تو اون تایم بری چیزی آماده بکنی، یا پورتفولیو آماده بکنی، کیس استادی آماده بکنی، اونجا مثلا براشون بفرستی. فرصت و شانس این که مصاحبه سوم مثلا چون تثبیت بدن رو ببری بالا، اینا بتونی تنظیم بکنی. آها، یه دونه خاصیت دیگه خوبی که میتونه دیفاین کردن این که من چی میخوام، از چی میخوام اجتناب کنم و به سمت چه چیزی میخوام حرکت کنم و ترجیحاً که چیزایی یاد بگیرم، تو چه فاز چه حسی دارم، چیه برام مهمه، تو چه استیجی دیزاین میخوام بکنم. همه این 5 سوال اینه که تو توی مصاحبه سوال دقیق تری میتونی بپرسی از شرکته. اینکه خب اوکی، من میام اینجا تا 6 ماه آینده اصلا کارامون چیه، به کدوم سمت قرار حرکت بکنم، نکست استیج من چیه، اصلا تیم دارید یا تیم ندارید. یعنی یه چیزی که خیلی ساین مهمیه داخل مصاحبه و این اتفاقات، اینه که شما اگه سوال دقیق از ریکروتر یا مثلا دیزاین لیدر بپرسی، واقعا این حسو بهش دست میده که این آدم میدونه داره کجا میاد و اصلا میدونه شغلش دقیقاً چیه، تا اینکه فقط تو بدی اونجا و اون سوال بپرسه و تو با کلی بلبل کلی توضیح بدی بهش و مثلا بعد 2 ساعت مصاحبه، 1 ساعت مصاحبه میگه خب شما سوالی ندارید، بعد میگی نه من سوالی ندارم. مثلا که نه، تو اگه دقیقاً میدونستی چی میخوای، بیش از نیمی از اون جلسه میتونستی تو صحبت بکنی، تو سوال بپرسی و تو اینفورمیشن شرکت رو بکشی بیرون که ببینی واقعا فیت هست یا نیست. حالاتر هم اشاره کرد که این پوزیشن واقعا وین وین باشه، هم برای شرکت هم برای تو. چندم شرزه. بنیامین الان گفتی از ریکروتر باید مثلا یه سری سوال پرسید و اینا، من تجربهشو قشنگ داشتم که رفتم سر مصاحبه، بعد بنده خدا مثلا کلی چیز کرده اینا، بعد گفتش که خب تو سوالی نداری، بعد منم اصلا دفعه اول دوم هم بود میرفتم مصاحبه، من الکی این کاغذی که جلوم بود یه نگاهی کردم و گفتم که خب این خیلی مهم نیستش، نه سوالی نداری. خدا چشاش گرد شده. ولی الان مثلا این سال نمونه سوالایی که خوندم در مورد پوزیشن خودمون لااقل 4 تا سوال میتونیم بپرسیم. حالا چون خب شرکت خورده بودم قبل جلسه، خب یعنی مثلا اینکه مثلا داره چی کار میکنه اینا، تو خود جلسه هم مثلا اون رکروتر قشنگ در مورد شرکت برام توضیح داد و اینا، و من مونده بودم واقعا چه سوال دیگه بپرسم. ولی اینکه در مورد پوزیشن خودم و اینکه مثلا چند نفریم، با کیا قراره کار کنه، اپروچش چجوریه، تو 6 ماه آینده مثلا چی اینا، این نه من هر سال پس میگیرم کتاب خوب. مرسی.
صدات بودم. میخوام میگم که واقعا من هر سکشنی که میخوندم چیز عجیبی کتابه نداره. خب یعنی واقعا اون یه دونه سکشنی که میخونی که میگه خب این که سهله، اصلا واضحه که همچین چیزی اینه که همه میدونن. ولی نکتهش چیه؟ این تو که منسجم تو داری کل کتاب رو میخونی و این نکات ریز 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 کنار هم داره جمع میشه، یه ویزدامی بهت میده. انگار یه دیدی بهت میده که آها، ترکیب این کوچولو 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 دانسته های کوچولو کنار همه که تو رو مسلط میکنه به موضوع، کل فرایند کار پیدا کردن و رزومه آماده کردن اینها. در صورتی که چقدر از کی داریم صحبت میکنیم، من 1 ساعت دارم صحبت میکنم، واقعا هر تیکه هر 10 دقیقه صحبتش میکنم اصلا اینفورمیشن خاصی من دارم به شما منتقل نمیکنم. خود کتاب چیز خاصی نداره تو اون سکشن، ولی کلشه که خیلی منطقی میکنه و میبرد تدریس میکنه به ابزاری که به کارت بیاد. آره دقیقا. یه چیز دیگه هم که مثلا داشتش میگفتش که مثلا چه میدونم پورتفولیو چجوری درست کنین و اینا. من تو فکر اینجوری بود که آقا میریم مثلا تاش بنچمارک میکنیم، یه 4 تا پورتفولیوی دیزاینرهای خفن دانلود میکنیم، شاید نگاه میکنیم ببینیم اونا چجوری مثلا پورتفولیوشون درست کردن. ولی خب یه سری نکات چیزام داره آدم مثلا توی اونا نمیتونه ببینه یه همچین چیزی یا مثلا کلا سلامت باشی. میاد جلوتر و در موردی صحبت میکنه که چیزی که تو میخوای انجام بدی، تو چیزی که تو ترجیح میدی انتخاب بکنی و اینها، و چیزی که شرکت ها حاضرن بابتش فرصت همکاری رو بذارن، هزینه بکنن و نیرو جذب بکنن. که در موردی صحبت میکنه که این دوتا رو باید فیت بکنی و متاسفانه فشار شفاف کردن این دوتا دایره رو دوش خود ما هست. این که من چی میخوام یاد بگیرم، ترجیح میدم چه کاری انجام بدم، همه اینا اتفاق درونی برای منه، من باید بیفتم دنبالش. اون ورش هم هست که اصلا چه شرکتایی الان هستن، چه جور نیروی میخوان، چقدر حاضرن هزینه پرداخت بکنن، دقیقا نیازمندیشون به چه شکله. اینم بارش دوش ماست واقعیته. و این تلاقی این دوتا رو بتونیم پیدا بکنیم که کار پیدا بکنیم که مناسب اون باشه، یا دوستش داشته باشیم، کل قضیه پورتفولیو این هاست. یادم باشه من دیشب بود یه دونه ویدیو پیدا کردم، یک کتاب جدید پیدا کردم، دوستم در مورد اونم باهاتون صحبت بکنم. اصل قضیه جاب سیکر بودن و جاب دنبال کار بودن رو داشت، کتاب تاچ کرده بود، داشت در مورد صحبت میکرد. اونم یادم بمونه بهتون میگم. اینم از این. حالا من سوالای اینو مرتب شده براتون میذارم، بعدم به چند تا نمونه که پاسخ داده که از خودتون برید بپرسید و واقعا دیفاین کنید که من دقیقاً چی میخوام، از چه دریم جاب یه شغل رویایی چه انتظاری دارم، فارغ از اینکه اصلا مارکت، اوضاع، شرایط اصلا برای من تدارک دیده نهیده. من ترجیح میدم تو همچین فضایی کار بکنم، تو همچین شرایطی کار بکنم، رو همچین موضوعی کار بکنم. اگرم خیلی جونیورم و اصلا سنسی ندارم که چه آپشنایی دارم، باز یه خوبی داره که اوکی میتونی بیفتی دنبال این موضوع که بلنی تو کار چجوریه، تو چی کار میکنی دقیقاً، یه روز سر کار تو چجوری میگذره. من تو هر استیجی که باشی تعریف کردن این که الان من چه کاری رو دوست دارم میتونه اتفاق خیلی مهمی باشه. بازم میگم خیلی موضوع ساده و سهلیه و آدم انقدر بدیهی میبینتش و انقدر بهش نزدیکه که فکر میکنه فایده نداره انجام دادنش، ولی نوشتنش، مکتوب کردنش واقعا ارزشمنده. برم سراغ قضیه بعدی. سر آدینس صحبت میکنه اینکه دقیقاً کیو تارگت کنیم با پورتفولیومون، کیس استادیمون رو، کلا فرایندا. میاد چند تا طیف آدم رو معرفی میکنه. یکیش شرکت های کوچیک استارتاپیه، حالا بهش میگن ارلی استیج، که به صورت مشخص چون افراد کلیدی در فرآیند مصاحبه همون فاندرها و مؤسساشون هستن، میاد در مورد صحبت میکنه که این آدما دغدغه‌شون چیه و دنبال چه جور آدمایی، چه جور آدمایی رو ببینن اینجوریه که این به درد من میخوره. بعد میاد جلوتر میدستش کمپانیا جایی که فرآیند دارن، احتمالاً یه دیزاین لیدی وجود داره، حالا خیلی هم مثلا فرآیند مرتب و تر تمیز نیست، طیف زیادی مید لول تو شرکت دارن کار میکنن، آدم مثلا سینیور شاید یه دونه پیدا بشه، یا سینیوری که مثلا اونجا هست خودش تازه مید لول بوده تازه شده لید،
یه شرکت میانه‌ای که حالا دارن کار میکنن اینا، ولی مثلا پروسه اداری و پروسه اچ آر و اینا خیلی توشون شکل گرفته و مشخص و اینا شد. حتی مثلا مصاحبه مدیر عامل هم هیچ وقت نبینی، مثلا با دیزاین لید مصاحبه کنی، با اچ آر مصاحبه کنی، تحتش مثلا یه سی پی او ای وی پی یا مثلا سی تی او شرکت و میاد جلوتر و میگه شرکت خیلی بزرگ انترپرایز که خیلی ساختار دارن، سالیان سال دارن کار میکنن، همون سکشن کارتون مثلا ریسرچ، دیزاین، پروتوتایپینگ یا هر چیز دیگه که تو با عنوان دیزاینر یا حالا پول دیگه داری انجام میدی، تو اونجا مستر خیلی سطحش بالاست و هم علمش وجود داره، هم فرهنگش وجود داره، هم پروسه‌هاش وجود داره، هم ابزاراش وجود داره و اینجور شرکت چقدر متفاوت‌تر برخورد میکنن با قضیه. که حالا مثلا مثال بخوایم بزنیم، مثلا فینکا که قبلا صحبت شد، میگم مثلا رضا خودش عنوان فاوندر پاشد اومد با ما وقت گذاشت، 1 ساعت 2 ساعت وقت گذاشت به عنوان مدیر عامل شرکت، عنوان فاوندری استارتاپ و حاضر بود که استخدام بکنه از بین بچه‌های ما، خیلی راحت، خیلی اصلا پوشیدگی داشت و میگفت اوکیه، یه نفر که من مطمئن باشم که اینا رو داره من استخدام میکنم. 4 تا ویژگی میگه اگه داشته باشید احتمالاً اینجور افراد خیلی مشتاق میشن که رزومه شما یا مثلا تایم مصاحبه باتون ست بکنن. یکی قضیه جنرالیست بودنه. برای مثال میگه که مثلا صبح بتونید روی آنبوردینگ مثلا فلوی اپی کار بکنید، بعد از اون بیایم بریم یه دونه پرزنتیشن آماده بکنیم برای اینوستور، فرداش بعد بریم مثلا یه باگ داخل پنل ادمین بریم فیکس بکنیم. میدونی کارا کثیف از این ور به اون ور، خیلی پروسه وجود نداره، خیلی اولویت‌ها تونتون عوض میشه، چرا که استارتاپ میخواد بفهمه مثلا چه بیزینسی میخواد انجام بده، کدوم مسیر میخواد بره، چی درسته چی غلطه، عدم قطعیت توش بالاست، بیسوادی توش بالاست، حتی مثلا تعارضات انسانی توش حدش میتونه زیاد باشه، چون آدما دارن با سرعت و شتاب زیادی دارن کار انجام میدن و طبیعیه که کیفیت چیزها بیاد پایین. مسئله بعدی اتونوموس بودن است. این که من فاوندر انقدر کار ریخته سرم، انقدر سرم شده، انقدر بدبختی دارم، دیگه واقعا حوصله ندارم که پاشم و به تو انرژی بدم که آجی پاشی تو رو خدا این مثلا صفحه لندینگ رو بزن دیگه، هی بیاد بالا سرت بگه مثلا اینجاشو درست کن، اونجاشو درست کن، اونجاشو درست کن، میاد میگه میخوام لندینگ بزنیم، بعد ولت میکنه میره مثلا اداره مالیات نیستش، با سیتیو داره سر مثلا یه باگی بحث میکنن، هیچ وقت نمیذاره برای تو. مثلا دیزاینر دیگه وجود نداره تو اون شرکت که تو بتونی ازش کمک بگیری، تهش بری به مارکتری که اونم معلومه مثلا مارکتر اصلی نیست، مشورت بگیری که مثلا تو این لندینگ من چه محتوایی بذارم، چه رنگیش بکنم. میگم هم میتونه تو مسائل فنی باشه، ورکفلو ها باشه، فرآیند کاری باشه، هم میتونه داخل مسائل انسانی که اوکی مثلا الان تو مثلا 9 صبح به من زنگ زدی من ناراحت شدم، تو مثلا فلان اینجوری که بابا استارتاپیم دیگه، یه جوری اینو حل بکن خودت. میخوام بگم شرکت بزرگ نیست که اچ آر داشته باشه و بیاد این مسئله رو حل بکنه. الان شاید اسم میکنید این موضوعات داخل کاره و چه ربطی به پورتفولیو داره. شما اگر اون فضای پر انرژی بودنتون، این که من اتونوموسم میتونم چند تا کار با هم انجام بدم و توی صفحه لینکدینت، توی نمونه کارات، توی کیس استادیات بیاری، خودش نشون میده. یعنی یه فاوندر کاملا میتونه بفهمه که این آدم مناسب من هست نیست. خب اینو شفاف کردم که چیزی که میگم مال فرد روزی که استخدام شدید نیست، مال قبل، داستان مال قبل از استخدام شدن است. سلف موتیویت بودن هم که دقیقاً یه چه دیگه ای از اون قضیه است و اینکه پاشی با چالش ور بری، خودت حتی چالش ایجاد بکنی و مسئله ریز بکنی و بگی اینجاشم باید درست بکنیم، اینجاشم باید فلان تغییر رو بدیم، یا این قضیه این که زیر بار زیادی از مسائل و اتفاقات و خرابی‌ها و بی‌کیفیت‌ها بتونی کنار بیای و بتونی مثلا سطح استاندارد رو هندل بکنی و بگی اوکیه بریم جلو، حالا اب نداره مثلا لنگ خوب در نیومد انجام بدیم بره، حالا این فیچر اینجا خراب بود اشکال نداره، یک کشو فعلا نمیزنی. این به عنوان دیزاینر واقعا شما خودت رو حداقل بتونی موتیویت نگهداری و انرژی بدی به خودت اگر کسی رو با خودت همراه نمی‌کنی. و مسئله اجایل بودن است. اینکه حالا اینجا هر کسی سر اجایل تعریفی داره، من خیلی خوشم اومد تعریف این میاد، میگه که ما به مسئله اتچیم و نه به راه حل ها. واقعا
تو استارتاپ ها مسائلن که مهمن، سولوشن ها خیلی مهم نیست. اگه یه بیزینسی، یه فاوندری، استارتاپی بفهمه که من چه مسئله رو حل بکنم به بیزینسم کمک میکنه که نیاز اصلی بازار هدفمو مشخص بدن، میره پول جور میکنه، پول میاره و کمپانی رو میسازه. ولی چون سر چالنج، سر پرابلم هنوز به قطعیت نرسیده، حالا میگه آقا یه MVP بزنیم، یه ذره تستش بکنیم. شما اگه تو همچین فضای آدمی باشه که با مسئله میتونه درگیر شه و حاضر بحث بکنه، چالش بکنه، سر کله بزنه، قاعدتا یه فاوندر تا شما رو ببینه خیلی راحت استخدامتون میکنه و شاید پورتفولیو تو حتی با 1% از سادگی و راحتی ریویو بکنه و بگه اوکی، حالا درسته پورتفولیو خاصی هم نداره ولی این روحیه‌اش بالاست و من میتونم روش حساب بکنم داخل تیم. آیدا شما نکته داری؟ من یه سوالی داشتم بنیامین. تو خودت تصور کن که به عنوان کسی که مثلا میخوای نیروی رو استخدام کنی، خودت چجوری میبینی؟ حالا فارغ از این چیزایی که کتاب نوشته، چه معیارایی ملاک قرار میدی؟ از اونجایی که شرکت به من بنیامین اطمینان کرده که براش نیرو جذب بکنم و فرایند هایرینگ رو هندل بکنم، من در درجه اول روی صورتم و صحبتم با کمپانی است که کمپانی عزیز، ارزشات چیه، چقدر میخوای هزینه بکنی، چه فرهنگی مد نظرته و آگاه هستی به خرابی های مثلا شرکتت یا توانمندی های شرکتت، منابع شرکتت. وقتی من اینو فیت بکنم با کمپانیه، میتونم بگم 80% 90% چیزهایی که من با لحاظ بکنم در استخدام فیکس میشه. یعنی دیگه من بنیامین خیلی ترجیحی ندارم. شاید من بنیامین بیام پروسه ها رو تمیز بکنم، سر موقع بیام تو جلسه محترمانه صحبت بکنم، مثلا فرآیندها رو بهتر پیش ببرم و تا جایی که میتونم اون فرهنگ شرکت رو مثلا یه مقدار بهترش بکنم. این یه حالتشه که خیلی فیکسه، پالیسی هاش، شیوه ها، همه چیزش مشخص. تایمی که میری میای باید انگشت بزنی، هر روز باید گزارش کار بدی، مرخصی از 2 روز 3 روز قبل باید بگی. تو شرکت دیگه بودم اینطوری مصاحبه نمی‌کردم و به این چیز اصلا گیر نمیدادم، ولی اینجا تو این کمپانی برای مهمه. میخوام بگم من اگر ساید هایرینگم، من دارم میخوام استخدام میکنم، حرفم به تویی که میخوای استخدام بشینی که اول برو شرکت رو بشناس و ببین کیان چیان، که توی جلسات مصاحبه خیلی غالبا سورپرایز نمیشه، چون میدونی آقا این شرکت کلا اصلا بدنام میمونه. جایی که مثلا من 5 سال 6 سال 3 سال 4 سال تو اون کمپانی ام، حرفم بروه، بخش زیادی از فرهنگ اون تیکه رو من دارم، من بنیامین یا من استخدام کننده دارم شکل میدم، اونجا دیگه خیلی قائل به شخصه و فرهنگ کاری من، مدل نگاه منه که اصلا تصمیم میگیره که فرد رو استخدام بکنم یا نکنم. برای من بنیامین بسته به این داره که تو چه استیجی آدم رو داره استخدام میکنه. من اگه جونیور بخوام استخدام بکنم، خیلی تنها چیزی که فاکتوری که واقعا روش گیر میدم اینه که این آدم بلده یاد بگیره یا نه، فهمیده چجوری میتونه یاد بگیره یا نه. این رو من اگه توی آدم جونیور ببینم، اینطوریم که من این آدم میقاپم. اصلا نه پوزیشنش مهمه، نه اینکه الان قراره چیکار، اصلا کار داریم تو شرکت، کار نداریم تو شرکت، من همونو بیارم 6 ماه تو فاز شرکت بچرخونم، بین 5 6 پروژه کار خودشو پیدا میکنه، راه خودشو پیدا میکنه و منم میتونم بهش بگم خب حالا الان این نیازو دارم. در مید لول کاملا قضیه اتیتیود، کالچر و مایندست. مگه آدم مید لولی ببینم فلسفه ذهنی، مدل، کاملا دارم نظر شخصی میگم، آیدا درست و غلطشو اصلا نمیدونم، حقیقت نظر شخصی. آدم مید لول رو من کاملا اینطوری که یاد گرفتی پروسه های ذهنی منتالیت رو استارت بزنی یا نه. اگه من ببینم طرف تعطیل، مغز و بسته، بیسیاری تو فیتماس، فقط داره تکنیکال کار میکنه، این سم خالصه برای من به عنوان مید لول. میاد تو کمپانی آدمیه به شدت حرفه‌ای، دیزاین رو نگاه میکنی عشق میکنی، فایل فیگما رو نگاه میکنی عشق میکنی، ولی 10 دقیقه نمیشه باش جر و بحث کرد، 5 دقیقه نمیشه باش دیبیت کرد، 2 تا فیدبک راحت نمیشه بهش داد و اون آدم خیلی اذیتت میکنه. هم خودش اذیت میشه، هم تو رو اذیت میکنه، هم اصلا میریزه به هم، اصلا محیط میریزه به هم.
چرا؟ چون آدم میخوایمش، کارشو میخوایم، میدونی از سمت ما اون کششه وجود داره، ولی نمیتونیم باش تعامل بکنیم و نمیتونیم باش شروع کنیم گفتمان کردن. این یه وجهی از تغییر و مثلا یادگیری هست، ولی بیشتر تو فضای منتالیه. تو که اصلا نگاهت به موضوع چیه؟ درسته که مثلا میدونیم چون مثلا چه میدونم این موضوع که سر میدله میتونه اتفاق بیفته، اینکه ریکوایرمنت ها تون عوض شه و یه مید لول کارشو خیلی دوست داره رشد بکنه، فشار میذاره تکنیکال و اینطوری که من بعد نمیتونم این چه ازش دهن من سرویس کرد، هر روز میاد یه چیز جدید میگی، درستم که توضیح نمیدی چی میخوای، دیزاینم میکنم که به سطح چیز بی ربط و با ربطش گیر میدی، اصلا میبینی تنش میره بالا، تعارض میره بالا و تو اونجا با مثلا هدش یا همکارش یا پی امش نمیتونی جز این که بهش بگی عزیزم بیا دعوتت میکنم به گفتگو، بیا فضای ذهنی خودمون تشکیل بدیم که بتونیم محیط رو مثلا تسهیل کنیم، کاره بره جلو. من با تو دعوایی ندارم، تعارضمون هم چیز دیگه نیست. الان به نظر چه شکلی میتونیم موضوع رو تسهیل بکنیم از نظر ذهنی که کار در بیاد؟ دیگه بازی منتالی و ذهنیت و سافت اسکیل و حل تعارض اینا میاد مثلا. این از مید لول. سنیورها به شدت انسان خسته هستن، کاراشونو کردن، پولاشونو گرفتن، دیگه نه پروژه براشون جذابه، نه آدمی براشون جذابه، نه شرکتی براشون جذابه، نه حال حرکت کردن نداره و اصلا ککش هم نمیگزه که مثلا 10 دفعه بهش بگن حاجی برسون دیگه این کار رو دیگه، به موقع بیا سر جلسه. چون سر شده از بس کار انجام داده و استخون ترکونده این وضعیته، اگه اون آدم نتونه بالانس کنه که انرژیش رو، من واقعا اینطوریم که نمیتونم. خیلی سینیور خوبی هستی، خیلی دوست داشتم باید کار بکنم، ولی ای کاش اصلا این انرژی رو خودت میتونستی منیج بکنی و مدیریت بکنی. این سه استیج این شکلی اپروچ هم الان. آیدا تو بکنم دستو وردی بالا یا شهرزاد؟ نه من بودم. من یه چیزی میخواستم در مورد سنیورا بگم. احساس میکنم ارزش اصلی اون سنیوره شناخت اون پلتفرم. مثلا تو هم مثالی که فیسبوک زدین گفتین جزو اولین دیزاینرهایی بوده که تو فیسبوک اون خانم چیز شده و الان مثلا شده لید دیزاین. احساس میکنم که اینکه تو کل اون پروسه مثلا فیسبوک بودی از اول با مشکلاتش بودی، حالا شاید هم خسته باشه ها، خب ولی دیگه اون فرهنگ و اون شناخت سازمانی و اون کل اون پروسه مثلا چه میدونم اینکه با پروداکت اونره باید چجوری حرف، پروداکت منیجر باید چجوری حرف بزنه، با بالا دستش با پایین دستش، یعنی اینه که اون ارزش اون سنیوره رو میاره. به نظرم خستگیش و اینا، یعنی اون اینوستمنتیه که کار پلتفرم روی اون آدم انجام داده، میدونی؟ نمیتونم ساده عوضش کنه به نظرم. قبول دارم که دانش اون سینیوره تو اون دومینه رو قبول دارم، خیلی چیز جدیه، ولی نکته این که سنیوری که انرژی داشته باشه و آدمی باشه که پاشه و هول بده فضا رو، اگرم تو اون دامنه اطلاعاتی نداشته باشه، دانشی نداشته باشه، میره پیداش میکنه. آره. و چون خبره است تو زمان خیلی کمی میتونه قشنگ مسلط بشه به موضوع تا نسبت به مید لول و جونیور. ولی تو در نظر بگی که یه طرف خبرگی داره، خوبم میتونه زود نسبت به موضوعات مشرفش و اشراف پیدا بکنه، ولی واقعا نمیخواد، کاملا آگاهه و اینطوری که تو صورتت نگاه میکنه میگه من بیشتر از 40% از انرژیمو نمیتونم تو این کمپانی بذارم. میخوای بخوای، نمیخوای نخواد. و تو اینطوری که ای کاش من روزی که تو رو استخدام میکردم به این موضوع فکر میکردم. کما که خب تو موظف هستی ها، یعنی انرژی اون آدم و کلا فضا که داره توش کار میکنه بخشیش رو دوش توئه که ادعا داری که مثلا لیدی هدی کمپانی هستی و این مسئولیت به تو سپرده شده. ولی اوورالی چیزایی که خیلی برای من مهمه، آیدا پرسید تو ببینیم چه شکلی استخدام می‌کنی، میگم تو اون استیج اون موضوع از همه چیزا مهمتره، چون میدونم سینیور سافت اسکیل جعبه ابزاری از سافت اسکیل رو داره، تکنیکا رو که دیگه همه رو حفظ خورده
ولی اینکه اون آدم سطح انرژیش چه شکلی مدیریت میکنه و اصلا میتونه نمیتونه دیگه خیلی مسئله است. واقعا اینجوریه که توی سینیور لایف استایلت چیه. اینجوریه که خب کی اگه این آدم لایف استایل تمیزی داشته باشه، درست داشته باشه، من میتونم حدس بزنم که این آدمه بیاد تو کمپانی من، بیاد توی جمع من، اینفلوئنس زیاده، تاثیرگذاریش زیاده و اساس خود به خود هم سطح انرژی خودش بالاست، هم سطح انرژی رو میبره بالا، میتونه کمک بکنه. اینا بیشتر از اونم تا حالا تجربهش رو نداشتم. یه جا هم بوده که من خودم یه جوری بود که مثلا مسئول بالادستی همه دیزاینر بودم، بعد میخواستم خودم بیام بیرون، آدم جای خودم بذارم. من اونجا خیلی منفعل برخورد کردم. آیدا اینجوری بودم که توی کمپانی دقیقاً چی میخوای و از اینجا مسیر چون این آدم میخواد بیاد کمکت بکنه ببری جلو. من کل پروسه رو باید انجام میدم، پیدا کردن، تدارک چیدن مصاحبه، داد کردنش، همش رو باید انجام میدم، ولی خودت انتخاب کن، چون من نمیدونم، مسئولیت زیادی برای من مثلا هم برای خودم یکی بذارم و با فرهنگ خودم استخدامش بکنم، بعد فردا روزی که من نیستم از اون فرهنگ دفاع بکنم و بابتش انرژی بذارم و هزینه بدم، اون آدم قطعا اونجا اذیت میشه و به درد کمپانی هم نمیخوام. آیدا نکته دیگه نداری من برگردم به بس؟ یه چیز جالبی هم که این مثلا اشاره میکنه، حالا برای جونیورها که نگفت ولی برای مید لول ها میگه که شما اگر بتونید به اطلاعاتی که کسایی که دارن استخدام میکنن و مدلی که نگاه میکنن به استخدام رو بدونید، خیلی راحت اون برای صندلی رو میتونید تشخیص بدید که چه شکلی رفتار بکنه. جالب میشه. برای مثال از یه تیم خیلی کوچیکی به اسم هایری یه دونه داکی هست روی نوشن، اینا تمام پروسه ها و روندهای استخدام و مدلی که هایر میکنن و به عنوان ریکروتر یا مثلا هایرینگ منیجر رو این شکلی داک کردن و میگه اگه دونست شما بتونید مطلع بشید به اون اطلاعات، خیلی میتونه کمکتون کنه که تو چه استیجی، برای چه کمپانی، برای چه تیمی، برای چه فرهنگی، چه مدلی آدمه دست به انتخاب میزنه و اصلا یه پورتفولیو رو بررسی میکنی، نگاهش به رزومه چه شکلیه. دقیقا شبیه دیزاینری که پاشو میکنه تو کفش کاربرش و دقیقا مثل اون شروع میکنه حس کردن و امپاتی میکنه و دقیقا من اون آدم چه حسی داره که بتونه تشخیص بده اوکی تصمیماتش چیه، چه فکری به ذهنش میرسه. من اگه جای اون آدم بودم دقیقاً چیکار می‌کردم. در مورد صحبت می‌کنم که شرکت بزرگ معمولا نیازمندشون خیلی متفاوت تره. ساختار تیم‌ها شکل گرفته، پورتفولیوها تا حد خوبی در اومده، ابزارا در اومده، مدل کار کردن خیلی خیلی دیگه در اومده و میاد به 4 تا موضوع اشاره میکنه که میگه اکثرشون اسپشیالیست میخوان که توی یک ایریای خاصی از یا حالا یه دومین خاص یا یک تکنولوژی خاص یا یک مدل حل مسئله خاص اون آدمه رو دارن پیدا میکنن که قشنگ مثل تیکه‌ای از یه چرخ‌دنده‌ای بیان اینجا فیت بکنن داخل تیمشون که تیم شروع کنه به کار کردن و بتونه بره جلو. موضوع بعدی کلابریت بودن است. اینکه من توانمندی اینو داشته باشم که کار بکنم، کار بچرخونم، کار تحویل بگیرم، کار بسپارم و کلا این قضیه چرخش کار رو من بتونم تسهیل بکنم داخل کار. و اینجا دیگه بحث اینه که مسئولیت ها شاید بعد گاهن شفاف نباشه، فرایندی که ارزش داره دلیور میشه شاید شما خیلی داری کمک میکنی، داری حل میکنی، مثلا اون تیم آگاه نیست که شما ارزشی داری میدی، بتونی کلابراتیو واقعا عمل بکنی و این خیلی مهم میشه. شاید داخل تیم به موضوعات خیلی اشراف نداشته باشن یا براشون مسئله نباشه چون خیلی سنگین سرشون تو کار دارن کار میکنن، ولی افراد بالادستی کسی که میخوان استخدام بکنن چون اون تیمو میبینن که این توانمندی تو این ترکیب مثلا 5 نفره 6 نفره 7 نفره خیلی میتونه کمک کننده باشه، مثلا میتونه تیم رو مثلا تراز بکنه، بالانس بکنه بهش. و قضیه کامیونیکیشن چون شرکت بزرگه تعداد زیادی آدم اونجاست، آدما هم موجوداتی هستن که داره احساساتن، تعارضات بینشون زیاده، شما باید موضوعات خیلی خوب توضیح بدی، موضوعات خیلی خوب بفهمی و این گردش اطلاعات، پیغام، مدل ارتباط برقرار کردن این مسئله خیلی خیلی مهم میشه. چه خودت با خودت، چه خودت با همکارات، چه حتی گفتگوی همکارات با همکارات با
استکهلدرها، خودت با استکهلدر، یک روابط در هم تنیده پیچیده زیاد که هر کدوم از نوداش اگر مثلا دچار آسیب بشه میتونه رو بقیه ارتباطات اون محیط هم تاثیر بذاره و خیلی مهم میشه که تو بتونی خوب کامیونیکیت بکنی و تعاملات داشته باشی. و بحث ایمپکت اورینتد بودن تو کمپانی بزرگ، حالا این شرکت مید لول هم خیلی مهمه، ولی شرکت بزرگ حقیقتا انقدر که کار هست و انقدر کار گل هست و انقدر اتفاق هست که شما اگه روزها ماها پارو بزنی کار بکنی ولی این سنس این که واقعا دارم ایمپکت میذارم یا نظرم بیاد پایین، یا به خودت میای مثلا با یه ارزیابی عمل کرده 6 ماهه روبرو میشی که میگه آقا من این حجم از کار کردم با این حجم از انرژی، ولی خب اثرش چی بوده؟ هیچی، اثرش خیلی کم بوده، اثر آنچنانی نذاشته. و این واقعا باید آدما باش بجنگن. یه جای من داشتم چند دقیقه پیش در مورد انرژی بحث می‌کردم. خیلی پیش میاد که سینیورها خاموش میکنن چند تا موتوراشونو و میرن توی حالت اتوپایلوت، میشن یه دوئری که مثلا با 30-40% از پرفورمنسشون انجام میدن، میرن جلو و نگاش که میکنی میبینی این خیلی داره خوب کار میکنه، اینطوری که ولی چرا اون اتفاق خوبه داخل تیم نمیافته؟ اون سنیوره اگه واقعا انرژی داشته باشه پا میشه، ریز میکنه و میاد شروع میکنه واقعا تعارض ایجاد میکنه. حاجی کاره رو داریم انجام میدیم ها، خیلی هم خوبه، ولی مثلا چرا همچین استانداردی رو داره فیت نمیکنه؟ چرا نباید به همچین چیزی مثلا دغدغمون باشه برای این مثال؟ مثلا اگه اون سنیور اون انرژی رو داشته باشه شروع میکنه واقعا ایمپکت تعریف کردن و برای ایمپکت جنگیدنه، چون اونجا تو باید کلی استکهلدر و کلی آدم احتمالاً ساختارمند و داره تجربه کار زیاد و یک فرهنگ نسبتاً یک دست داری کار میکنی. با اونجا اگه انرژی نداشته باشی برای حل تعارض، که ایجاد تعارض مثلا شاید ماها و هفته‌ها کار بکنی، سالها اون تو اون کمپانی کار بکنی ولی اثر خاصی نداشته باشه. صرفا تعداد زیادی پرونده تا خوردن گذاشتن رو میزه، تو هم شروع کردی انجام دادن و خب بریم جلو ببینیم چی میشه. این خیلی خیلی مسئله جدیه. ایمپکت اورینتد بودنه تو شرکت‌های بزرگ که خیلی ساختار پیدا کرده، به هر حال اینرسی زیادی وجود داره که آقا نظمو به هم نزن، داریم کارمون رو میکنیم، همین روال خوبیه. تا صورتی که جاهایی مثلا OKR ست کردن، هدفهای فصلی ست کردن، اینا جاهایی که واقعا آدمه اگر داشته باشه میگم منیجرها و اونا عاشق استخدام کردن همچین آدمایی میشن. میاد و خلاصه میکنه و میگه که حالا اگر برای شرکت مختلف گفتیم که شرکت مختلف نگاهشون با آدم‌ها چه شکلیه و ترجیحشون که چه جور آدمایی رو استخدام بکنن، بعد میاد این رو از یه بچه دیگه نگاه میکنه که حالا اگر شما تو اون سطح از توانمندی باشی، مثلا جونیور به حساب میاد، سینیور یا ریلشیپ، چیا اهمیت پیدا میشه، چیا خیلی سیگنال میده؟ این که تو میگه واسه جونیورانی که تو بتونی کانتریبیوت بکنی، کمک بکنی کار یه جوری بری، حالا یه ور کوچیکی هم میزو بگیری، میزه رو جابجا بکنی و اینکه درک بکنی، یه ذره درک داشته باشی که چرا این اتفاق داره میفته. حالا خیلی هم عمیق و زیاد نباشه و دیپ هم نبود، ولی بدونی داری چی کار میکنی. خیلی وقت پیش بود داخل بودکم بچه‌ها یه لفظ خیلی جالبی به کار برد، اگه متدولوژی داشته باشی، حالا هر چند من در آوردی ولی بتونی بگی که آقا این با این ساختار دارم این کار رو انجام میدم، هر چند جونیور و ساده و مبتدی و ابتدایی باشه، ولی این حس رو به طرف مقابل بدی که اوکی این آدم دستگاهی داره که میتونه باش فکر بسازه و فکر جابجا بکنه. برای سینیورها میگه که چه شکلی میتونی لید کنید، کانتریبیوشن و چالنج‌ها رو بتونید، پرابلم اسپیس و چالنج‌ها رو بتونید خیلی خوب درک بکنید و اینتراکت بکنید با بقیه استکهلدرها. دقیقاً این فضا برای سینیورها و مید لول ها هست. این بندگان خدا وسط گیر کردن، هم انتظارات جونیورها رو ازشون دیگه ندارن، هم اندازه لیدرها دیگه بهشون فضا نمیدن و این بندگان خدا خیلی باید کار بکنن.
واقعا این ترپه دام بلند و بزرگیه تو به عنوان سینیور کار کردن داخل تیم یا به عنوان مید لول تو تیم کار کردن. این الان داره میگه بتونی لید بکنی، مشارکت و همکاری رو درک داشته باشی از چالنجا و فضای مسئله و بتونی خیلی هم خوب با همه صحبت بکنی و استکولر اصلا تو این ترک داشته باشی. و اما برای لیدرها اینکه لید بکنی پرابلم اسپیس و سولوشن و استراتژی رو، بیشتر همون قضیه لید کردن است که مراقب باشی که این تعداد از فکر و آدم ها دارن به این سمت حرکت میکنن، سمت درستی هست یا نیست، مسئله چیه، راه حلمون چیه، آیا استراتژی درستی هست یا نیست. اینجا یه مثال از خودش آورده بود که چه شکلی تونسته بود حقوقش رو خیلی بیشتر بکنن صرفا با اینکه یه مقدار روی پورتفولیوش کار کرده بود و بهتر کاراشو بعد از اون دوره کارآموزی پاک میکنه، یه سری از کاراشو و دوباره چند تا کار بهتر میذاره بتونه حقوقشو خیلی اینجا داره میرسه 250% مثلا تونسته بود بیشتر بکنه حقوقشو. این واقعیت هست، یعنی شما تو کف زمین اونقدری پیشرفت نداشته باشید و اینها، ولی اگه پورتفولیوتون تر تمیز و بهتر بشه واقعا براتون اینیبل میکنه اپورتونتی رو، حقوق، پوزیشن بهتری یا هر چیز دیگه. اینم اون فاز نگاه از بیرون میگه اگه میخواد شروع کنید پورتفولیوتون احتمالاً خیلی قضاوت بشه پورتفولیوتون، ولی در نظر داشته باشیم که این قضیه متناسب با جایی که هستید واقعا قضاوت خواهید شد. اگر هم کسی این کارو نمیکنه بدونید آدم درستی نیست یا بی سواده یا شفقت نداره. یعنی اگر تو به عنوان جونیور پورتفولیو درست میکنی بدون مخاطب تو، جامعه مخاطبی که تو قراره بهشون اپروچ بکنی، کار ازشون تحویل بگیری، با همون سطح قرار تو قضاوت بکنه. حتی انتظاری آدم سینیور نداره. این خودش فشار ذهنی رو میشکنه و نمیذاره اذیت شی. و اینطوری نیست که یهو بری پورتفولیو یا آدم مثلا 10 سال کار کرده رو باز بکنی و با هر یه اسکرولی که میکنی اینجوری باشی که خنچی به قلبت بیفته که ای وای چرا پورتفولیو من اینجوری نیست. خب استاد اون 10 سال تو این داره حوزه کار میکنه، استخون ترکونده، خب طبیعیه پورتفولیو تو هم تحت 6 ماه کار کردنت هم باشه، مرتب باشه، کافی و کار میکنه. مثلا مهم نیست که یه سنیور بد اخلاق بیادب بیاد رد بشه بگه بابا این چیه درست کردی. سارا میگه وای آره من این تجربه کردم. سارا میخوای بیشتر توضیح بدی؟ سلام به همگی، مرسی، خیلی خوشحالم که هستم. من داشتم گوش میدادم. این موردی که گفتید خیلی من تجربهش کردم، حداقل مثلا پارسال پریسال نها که در حال آپدیت کردن پورتفولیو بودم و اینجوری بودم که حالا یه سری کسان فالو کردم که مثلا طرف تو اپل یا گوگل یا فلان و اینها، نه تنها خود پورتفولیو بلکه شما کیس استادی رو باز میکنین میگی که واقعا میمونی انگوش به دهن. یعنی کلا اپروچی که جلو رفته، مثلا حالا دیتا هایی که آورده، یه سری مواردی که حالا مثلا برسه دیتا و اینجوری بودم که خب کیفیت اینو ببین، حالا نقطه‌ای که الان هستی رو ببین. یعنی این مقایسه اگه بخواد اتفاق بیفته فکر می‌کنم خیلی بحث اون عزت نفس و اینا تاثیر داشته باشه، خیلی باید واقع بینانه بهش نگاه کنی. ولی این همیشه هستش. یعنی بحث پورتفولیو هم یه جوریه که هیچ وقت اون بسته فکر می‌کنم بهش نمیرسی. یعنی دائما یعنی به مثابه یک پروداکت، یک یک انسانه که پروداکتی که توی بهبودش میدی و یک نسخه نمیدونم که قراره بهش برسی، ولی این ماجرا وجود داره. دقیقا این فانکشن جدیه دیگه، تو در معرض قضاوت عمومی داری قرار میگیری و این سختت میشه که ببینی که مثلا ناقصه، کم و کلوس واقعا میاد میخوره به خودت. یعنی قشنگ منیت تو قشنگ تاچ میکنه، تو دوست نداری که مثلا کم باشه و میافتی توی فرآیند اشتباهی به نام قضاوت، توشون قضاوت میکنی و این اصلا کاری ندارم. ما شاید در یک فضای ذهنی همه اتفاق خوبی باشه، ولی متاسفانه موجب میشه آدم اینجوری بیاد پایین و متوقف میشی دیگه، تو دست میکشی از پورتفولیو آپدیت کردن، پورتفولیو ساختن، کیس سازی نوشتن. این بدترین آرزو است، این بدترین مشکلی که وجود میاد و اکثرمون سر این موضوع آسیب میبینیم و آسیب میخوریم. کاری که اگر با همون حد از استاندارد ادامه پیدا میکرد بلند مدت خیلی منتفع میشد ازش، ولی یه جای اینطوری که دیگه آقا گیواب میکنی، اصلا
نه معنی تو دیگه تو پیش میبینی و نه امیدی داری که اصلا من چرا دیگه باید چی کاری بکنم. مسیح هم نوشته من برعکسم پورتفولیوی کسی که 6 ماه کار کرده رو باز میکنم و حسرت میخورم که چرا من اینقدر تجربه سلیقه‌ام خراب بوده تا به حال. با کسایی که پایین تر از خودتن عجیبه. نمیدونم مسیح چی بگم. عنوان با تجربه ای هستی تو شهرزاد نکته داری بگیم. ببین در مورد این چیزی که مسیح گفتش، آره منم یه وقتا اینجوری میشم، مثلا میبینم که آقا یکی مثلا چه میدونم تجربه خیلی کمتری از من داره، شاید اصلا توی یه استارتاپ واقعی کار نکرد، توی یه شرکت واقعی کار نکرد، ولی پورتفولیوشو میبینی و مثلا میگی واو عجب مثلا پورتفولیو خفنی، چه مثلا مراحل و قشنگ نوشته و اینا. بعد خب این همون چیز هست دیگه. ببین خب من خودم به شخصه اونقدی مثلا دنبال کار گشتن و اولویت هست دیگه، اون دنبال کار گشتن و پورتفولیو درست کردن و این که اصلا تو فکر پورتفولیو درست کردن بودم، یه جوری انگار که اگه مثلا تو مثلا کاری که انجام میدادم به این موضوع هم میخواستم فکر کنم دیگه خیلی چیز میشدم، اذیت میشدم. میدونی تو داری مثلا یه سولوشن یا واسه یه پلتفرم چیز میکنی، بعد تک ذهن دیزاین باشه که آقا حواسم باشه این مسیری که دارم میرم و یه جا یادداشت کنم، یه چیزی واسه خودم هی همینجوری بندازم تو یه فایلی که آقا بعدا میخوام پورتفولیو درست کنم راحت باشه. ولی خب نه، اون کسی که مثلا میبینی پورتفولیوش خیلی خفنه به خاطر اینه که خب هدفش پورتفولیو ساختن بوده. میدونی این من به نظرم این خیلی مهمه. ما مثلا به نظرم نباید احساسش شرم یا مثلا چیز کنیم، مسیرامون یه ذره متفاوت بوده و اولویت‌ها. دقیقاً. باز اما قضیه مسئله واقعا به وجه انسانی موضوع نگاه کنیم، من فرد مسیری که اومدم خیلی متفاوته که با مسیری که اون اومده. در این مسیر امکانات من متفاوت‌تر از امکانات اون بوده، محدودیت‌های من با محدودیت‌های اون، اهداف من اهداف اومدن، انتخاب‌های من. انقدر تعداد پارامترهای مسئله زیاد میشه اینطوری که عزیز من تو به عنوان یک انسان یکتایی در یک شرایط یکتا که فقط مختص به خودته و این یعنی لایف تو، زندگی تو، دیگه فشار اینو نداشته باش که خب چرا فلان اینقدر بهتره تو همچین موضوعی. شاید تو اگه جای اون بودی یه جور دیگه میشد، اونم جای تو بود یه جور دیگه میشد. جوری که تو الان هستی جور خودته و اصلا اوکیه، ببر جلو. این چیزی که آدم یادش میره ها، یعنی جزو واقعا چیزایی که آدم با خوب تذکر بده و بعد دوست داشت به خودش و مراقبت کنه ازش، حتی یه جا یادداشت بکنه که شرایط من مختص به خودمه و خیلی چیزها اصلا در مقام قیاس نباید بده، مفسده و فاسد میکنه فضای فکری رو تو بخوای قیاس بکنی. نکته خاصی نیست. 3 تا سوال مونده که دوست دارم اینم نشونتون بدم. 2 تا موضوع میخوام مطرح بکنم. آره خلاصه مسی جون به نظرم با نگاه شفقت آمیزی به خودت نگاه بکن. رزومه کاری تو، سابقه کاری تو، خدمت هایی که به این شرکت ها و آدم ها دادی انقدر زیاد هست که واقعا جا داره آدم به وجد بیاد، جای حسرت. مرسی که گفتی. و در آخر موضوع آخری که حالا تو این فصل صحبت میکنه اینه که بدونی چی میخوای. و 3 تا سوال پرسیده اینجا، عملا یه جورایی خلاصه کردن همه این چپتره. سوال یکی اینه که what kind of work do you want to be doing، چه کاری میخوای انجام بدی و چه جور کمپانی میخوای توش کار بکنی و اینکه چه کسی آدینس تارگت توه، مخاطب اصلی دقیقاً کی. و همه اون فضاهای فکری، این که درست ببینم موضوع رو، دقیقاً خودم رو نگاه کنم، بازار رو نگاه کنم، کسایی که این بیرون به عنوان اجتماع دارن من رو نگاه میکنن
اصلا برام اهمیتی نداشته باشه بذارم کنار و خیلی چیزای دیگه و کارو ببرم جلو. دیشب به صورت کامل اتفاقی من یه توییتی دیدم، یه بنده خدایی که ویدیو رکورد میکنه و میذاره و ولاگ داره، من خیلی آدمو دوست دارم. با یه بنده خدایی مصاحبه کرده بود و گذاشته بود، واقعا اصلا عنوان رو دیدم برق از چشمام پرید. دقیقاً عنوان اصلی landing your dream job بود. دقیقاً دقیقی که من اصلا کل این مسیر بوتکمپ رو باش آوردم جلو اینا اسکرینم شعر بچه‌ها و اینجوری بودم که خب بریم ببینیم مشتی حرف حسابش چیه. و اولین جایی که اصلا خیلی خورد تو صورتم اسم کتابش بود و خیلی اسم جالبی داره، خیلی اسم جالبی داره. انگار به تمام هدف و کار و مدلی که داشتیم تا الان میومدیم جلو یه مهر تایید محکمی کوبید روش که آقا این قضیه کار پیدا کردن و جاب سیکر بودن یک جستجویی که تو نباید تنها انجامش بدی. میتونی انجامش بدی، نه که نشه، ولی دست جمعی حالت کامیونیتی و با هم خیلی میتونه اتفاق بهتری باشه و میتونه کمک کننده باشه. و این مصاحبهش بود که یوتیوب گذاشته بود. چند دقیقه اولش هم میگه ما صدا نداره، باید آره داشته باشیم یا زیرنویس بخونیم. زیرنویس میتونیم. حالا داخل دیسکورد همه لینکاش هست، میتونید برید بعداً ببینید. من بیشتر می‌خوام ببینید اینو. ببین این حالا ما اینجا همیشه داریم در مورد پورتفولیوی طراح صحبت میکنیم، رزومه یک طراح صحبت میکنیم. این آدم یه لول بالاتره، همیشه درگیر این بوده که بتونه به آدما کمک کنه کار پیدا بکنن تو سطوح مختلف در حد مدیر عامل، وی پی، سی پی او و آدم مختلف. حالا قصه این آدم رو من خیلی دوست دارم و من به قلبم نشسته، دوست دارم بهتون منتقل کنم. اینه که میاد میگه مادرش خیلی جوان بوده، خودش و خواهرش سن کمی داشتن، تو شکلی بودن که میخواستن کار پیدا بکنن و پدرشون فوت میشه. یه خانواده 3 نفری هن که هر سه تو پیدا کردن کار به شدت مشکل داشتن و این انقدر فشار وارد میکنه به این خانواده 3 نفره و به خصوص مادرش. این رنجی که این بچه در مادرش میبینه، خود نویسنده کتاب مثلا میگه قصه این مسیری که من اومدم و این همه کاری که من تا الان انجام دادم که آدمو کمک کردم کار پیدا بکنن، کار رویشون رو پیدا بکنن، از اینجا شروع شد. و میگه مادر من یک اتفاقی رو رقم زد، یک گروهی رو تشکیل داد که آدما بیان دور هم کمک بکنن به هم کار پیدا کنن، بتونن به هم کار پیدا بکنن. و من اصلا این چیزی بودم که چقدر جالب مثلا مشکلش چی بوده و مثلا 60 سال پیش 50 سال پیش یکی یه خیر روشن کرده اومده و الان مثلا ما داریم میبینیمش و میاد میگه که آره من با این کانسپت که آدما با هم دور هم جمع شن به هم کمک کنن کار پیدا بکنن، بنا به خیلی دلایل که حالا کاملا علمی توضیح میده، میگه که سطح استرس آدم میره بالا، آدم وقتی میخواد کار پیدا بکنن و تو فشارن حالت سمپاشی دارن، همیشه قور دارن، همیشه اذیتن، دارن گیر میدن به این اون و خیلی موضوعات دیگه که حالا داخل خود ویدیو توضیح میده. خواستم اینم بهتون معرفی ویژه کرده باشم چون میگم شاید نخوایم طراح باشیم یه تایم به بعد بخوایم مثلا بریم شغل دیگه ای پیدا بکنیم یا اصلا مسئله شغل پیدا کردن واقعا برای ما مسئله جدیه. ما 18 19 سالگی تا آخر عمرمون که بازنشسته بشیم درگیر کار پیدا کردن و مسئله مهمی. چه بهتر که شروع کنیم در موردش مطالعه کردن ببینیم اصلا چیه داستان، چی کار میکنن آدما، این علم چی. حالا من کتابم سعی میکنم شروع کنم پیدا بکنم و بخرمش و شروع کنم خوندنش. اگر شد میتونیم عنوان کتاب بعدی حتی ببریم جلو. دمتون گرم بچه‌ها. من نکته ندارم، اگر بحثی صحبتی چیزی هست خوشحال میشم میشنوم ازتون. اگرم اجازه بدید و دوست داشتید میتونید دوربینتون روشن میکنید، دوستان اسکرین شات دست جمعی بگیریم. من همه مدت اینطور بودم که ای کاش هر میتی جمع میشدیم اسکرین شات میگرفتیم بریم صفحه. حاجی واقعا با دوربین روشن توفیق دیگه ای داره. همه لبخند بزنید تو دوربینا نگاه کنید اینجوری خلاص. من
اسنادم رو جمع کردم. من دوربینم دمتون گرم. روشن بود ولی خاموشش کردم چون نمیخواستم از این زاویه‌ای که زوم کردم ببرم اینو گوش کنم فیلم بیفت. متین جانم. خواستم یه فیدبکی بدم، حالا خارج از ساختارهای فیدبک دادن. به نظرم فوق العاده جلسه خوبی بود، خیلی. یعنی میتونم بگم شاید مثلا تو 6 ماه گذشته تو میتینگایی که رفتم من نیم ساعت آخرش بوده، خیلی به من کیف داد، خیلی زیاد. آره میتونی یه ذره دقیق‌تر کنی، شفاف کنی که چرا حس میکنی خوب بوده و حس خوب بهت داده؟ المانش چی بوده؟ یه بخشش اینه که معلومه که از قبل براش وقت گذاشتی و یک عالمه نکته مهم و مبتلا به داره به آدم تزریق میشه، پر از آها مومنته. مثلا اینی که آره اینو راست میگه، چقدر منم همینو میفهمم، چقدر منم هم حس. مثلا حالا چند جا اینجا رسیده، مثلا که میگی من همیشه با مشکل استرس روبرو بودم و دارم به چیزهای مختلف چنگ میزنم. یه بخشش این که وقت گذاشته شده برای یه جلسه فعل بداهه و حالا دورم حرف بزنیم نیست. یه بخش دیگهش جلسه روی کرده پر از رو راستیه. ببین آدما از شکستاشون، از مشکلاتشون نمیگن. مثلا بری لینکدین منو ببینی میگی اوه مثلا طرف چه میدونم 5 میلیون یوزر براشون اکسپریانس دیزاین کرده فلان و فکر می‌کنی که خیلی قویه. ولی وقتی میام میگم که بابا منم مشکل استرس دارم، منم مثلا این مشکل دارم که پیدا کردن شغل برام سخته، این چیزی که همه بهت نمیگن. خب توی جلسات جنرال، تو کلاسات، توی اینا پیدا نمیکنی، توی جمعای دوستانه و دوره همی اینو پیدا میکنی و این خیلی ارزشمنده. خواستم حالا اینو بگم. دم شما گرم. مرسی مسی، واقعا ممنونم. چراغ تو دل من روشن میشه میشنوم اینا رو و مرسی که اومدی. دوست دارم بیشتر بیای چنل دیسکورد هم یه دوری بزن، چیزای جالبی هست، آدم با تجربه هستی، استخون تکونده این مسیری، خوشحال میشم هر نظری، نقدی، مسئله چیزی هست و اینم بدون فضا هست. اگر واقعا دوستی داری که میتونه محبتی، مهری منتقل بکنه، اگه فضا یه چیزی میخواد پرزنت بکنه، میخواد آموزشی بده، هر چیزی که هست، یعنی جمع ما بازه. برای مثال ارغوان اومد اینجا ریسرچر بود که من میخوام کلاس ریسرچ برگزار کنم، گفتم کل این دیسکورد برای تو استفاده کن. برداشت کلی هم استفاده کرد، کلی هم کمک کرد به اینجا. فهم به همیشه که هر آدم با تجربه تای دیگه هم هست خوشحال میشم. چشم، من اگر چیزی بلد باشم و موقعیت باشه حتما هستم. کتابی هم که انتخاب کردی خیلی موضوعش قشنگه. مرسی. زحمت بشی. مرسی. ان شاءالله بتونیم تداوم داشته باشه تا فصل آخرش بریم جلو. من سعی میکنم هر پنجشنبه به یه بهونه حالا جمع بکنم. حالا اگه کل فصل هم نرسیدم بخونم، یه جوری جمعیم روتین داشته باشیم، هر پنجشنبه دور هم جمع بشیم. خیلی خوب. یه چیزی بگم. HR سابق هزار دستان خانم فائزه یه دوره همین گذاشته که بچه بیرون از هزار دستان و جای دیگه هم میتونن شرکت بکنن. یه کتابخوانی با موضوع دایورسیتی خودش برگزار میکنه روزای فکر کنم دوشنبه ساعت 6 تا 8 شب حضوری نزدیک میدون انقلاب، نزدیک چهاربری عصر. اینم اگر میخواین من ایمیل فائزه رو بذارم، بهش ایمیل بدین و بگین که چطوری بتونید شرکت کنید. تو توییتر هم اگه سرچش کنید، من تازگی توییترم رو حذف کردم، نذارمش. تو توییتر هم اگه سرچ کنید توییتش رو میبینید که به پورسلاینی گذاشته و خیلی عالی. من سعی میکنم اطلاعات از خودت بگیرم، اونم پیدا میکنم توی گروه انونسمنت میذارم بچه‌ها اگه خواستن. خیلی عالی. دستم. مرسی از پیشنهادت. آیدا این نکته گفته کاش کلا یک سری جلسه برای استرس کار حرف بزنیم. آیدا اگه خاطرت باشه اول ما میومد اول جلسه من میپرسیدم چه حسی دارید و اینا، ما اون قضیه کتاب پرمیشن تو فیل همه فن حریف شدن با احساسات اینو داشتم. حتی جلسه رفت به سمت تراپی و اینکه من به تراپیستم گفتم بیام با هم اینجا صحبت بکنیم. کار خیلی خوبیه، میتونیم داشته باشیم. هم اول جلسه هم وسط جلسه هم آخر جلسه میتونیم تمرین این که چه حسی در لحظه داریم رو بکنیم و بعضی وقتا واقعا دیزاین تراپی جمع شیم اینجا فقط قور بزنیم، غیبت کنیم
که یه ذره آروم بگیریم میتونیم این کارم بکنیم. حالا من نمیدونم کی فضاش بشه و وقتش بشه، ولی من حتی خیلی دوست دارم اون کتابشو خوندم، جویدم اون کتاب رو. حتی چند تا نکته مهم میشه، چند تا تیکایی که ویدئوهایی که طرف گذاشته رو در بیارم باتون به اشتراک بزنم در مورد صحبت بکنم، چون واقعا مسئله احساسات خیلی مسئله مهمیه. میگم من 90% مسئله فنی که بحث میکنیم تهش اینطوریه که خب در یک فضای کاملا انسانی و احساسی داره اتفاق میفته، چیکارش کنیم الان نمیدونیم، بریم ببینیم چی میشه. من الان دارم اینو میخونم. ایول زنده باد. اون کتاب عشقه واقعا، من خیلی خوبه اون کتاب، خیلی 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 کتاب خوبه. چه کتابی بود؟ پرمیژن تو فیل عنوان اصلیشه، عنوان فارسیش هم همه فن حریف شدن در احساسات بود. ریحانه تعریف کنه. بله اگه میخوانی جدی بگیرمش ببینیدش نمیبینیدش حالا یه جایی برای عکسشو میگیره. مریم هم میگه میشه اون قسمت که بگم زبان گفته ای کتابی یا کلا کلاسی در موردش هست معرفی کنی. کامیونیکیشن زبان نمیدونم، در لحظه چیزی ندارم. مریم داخل خود دیسکورد یه تبی من باز کردم کامیونیکیشن، یه دونه پادکست داخل خود گوگل بنده خدا در مورد این صحبت میکنه که چه شکلی بازخورد بدیم. آریانا قلم کتاب جدیدی داده در مورد فیدبک دادن به صورت مشخص. ولی قضیه زبان واقعا فلسفه زبان اگه شما میشه خوند که من چه شکلی هستم، پیغام چه شکلی میتونم پیغام منتقل بکنم، چجوری میتونم با 4 تا کلمه هرسی یکی رو درارم یا یکی رو مثلا آروم بکنم. خب اینم از این. بچه من دیگه صحبتمون رو ببندیم، شد 12:30 شد 2 ساعت و نیم. من فقط به عنوان اختتامیه از هلیا و شیدا خیلی ممنونم که اومدی. اگه بازخوردی چیزی داشتید خوشحال میشم بشنوم ازتون، افراد جدیدی بودید و دمتونم گرم. اگه نکته نیست بریم خداحافظی کنیم. خداحافظ.